حالا آقای محمدی ببینید، صحبت از این هست که در حالی که مقامات ایرانی همیشه این قضیه رو انکار میکنند، آیا من از خود شما که از کسی بهتر از شما دیگه وجود نداره که میپرسم که شکنجه برای زندانیان سیاسی وجود داره یا نه، و اگر وجود داره به خود شما چه گذشته؟ چگونه شکنجه است؟ روانی است، جسمی است، بدنی است، چگونه است؟ خب شما کتاب زندیات اکبر بیرون اومده، در آمریکا به زبان فارسی چاپ شده، منتشر شد و به زبان انگلیسی هم ترجمه شد و به زودی الان رو مؤسسات بحثی که کدوم مؤسسات باید اقدام به چاپش کنه. به هر حال در اونجا من فکر کنم 1/100 از مسائلی رو که اکبر میبایست میگفت گفت، چون خودش در اونجا توضیح داده که اصل موضوع رو من در کتاب دوم خودم خواهم آورد. فقط نمیشه از کلمه شکنجه صحبت کرد، چون اگر اسم بهتری رو اگر میشد انتخاب میکرد و اون فکیش بودن شکنجه رو در واقع بیان میکرد، اگر میذاشتن مناسب حال این شکنجه ها بود. واقعا ما میتونیم به نوعی دیگه بگیم شکنجه های قرون وسطایی. شما میدونید از 475 میلادی تا 1453 میلادی وقتی که کلیساها بر مردم اروپا حکومت میروندن در زمان رنسانس، چه مصیبتی برای مردم اروپا خلق نکرده بودند. در اون موقع میسوزوندن، الان سوختن انسان ها به سبک دیگری است. بدترین شکنجه های جسمی و روحی، وقتی که جسمی مثل اکبر فردی می اومد مقاومت میکرد مثل اکبر، شکنجه های روحی رو ادامه میدادن، متوسل میشدند. خب اکبر به من خیلی اعتقاد داشت، منم به ایشون خیلی اعتقاد داشتم. اکبر در هیچ جا تو ظاهر به اصطلاح ظاهر نمیشد. خب قبل از 18 تیر تو هر جا مصاحبه های منو میدیدید، تو رسانه ها، تو رادیو ها، مصاحبه هایی که میدید مصاحبه من بود، نه اکبر. خب اکبر خیلی خلاق بود، متفکر بود و چیز جدیدی، یعنی هر حرفی که میزد نوین بود و جدید و میتونست سریع تصمیم بگیره، شرایط رو عوض کنه. بزرگترین و بهترین مشاور دهنده من اکبر بود. از وجودش استفاده میکردیم در بسیار از برنامه ها، در مبارزات و مشی مبارزاتی ما هم در اون زمان دموکراتیک بود، هرچند ما مورد ظلم واقع شدیم. به هر حال منو زمانی که اکبر رو شکنجه میکردم، منو میبردم پیشش، من میدیدم اکبر کوچکترین صداش در نمیومد، البته از اینکه ناله کنه، اما یه چیز رو هرگز فراموش نمیکرد: زنده باد آزادی، مرگ بر استبداد زیر شکنجه. گفتم شکنجه های قرون وسطایی، من اسم گذاشتم. هم اینا میخواستن که ناله های اکبر رو بشنون، اما ناله های اکبر رو نمیشنیدن. مجبور شدم به نوعی ناله اکبر رو بشنون که لذت ببرم. گفتم اکبر هر چه بیشتر شکنجه بیشتر میشد، هر چه شکنجه بیشتر میشد، شعار زنده باد آزادی، مرگ بر استبداد اکبر هم بیشتر میشد. اما منو وقتی که شکنجه میکردن، ببین چه تصمیمی گرفتم. حالا منو میبردم پیششون شکنجه میکردن، که اکبر رو میآوردن پیش من شکنجه میکردن، بعد من آوردم پیششون شکنجه کردن. خب همون شکنجه رو بر من روا میداشتن، اما اکبر دیگه نمیتونست طاقت بیاره. اینجا بود که ناله میکرد، اینجا بود که داد کشید، فریاد کشید، ناله‌شو نشون داد، چون نمیتونست شکنجه های خودش تحمل میکرد، شکنجه های من رو تحمل نمیکرد.
شنوندگان گرامی اجازه بدید شماره تلفن ها را با آگاهیتون برسونیم. بعد از اون به گفته‌های منوچهر محمدی توجه خواهید کرد و همینطور حرفایی که شما در این زمینه داشته باشید. بفرمایید. با برنامه میزگردی با شما تماس بگیرید و در بحث ما شرکت نمایید. تلفن تماس با ما 202 619 3062. ایمیل ما roundtable@voanews.com و کارنما www.voanews.com/ یا خط مورب پرژن.